من از آینده اومدم، رنگ نقره‌ای یه خار پشت خاص از به این خاکستر زمان. سیلاور خار پشت اون که ذهنش دنیا رو میچرخونه، با نیروی ذهن با ذهنش اجسام رو میلرزونه. من سیلاور خار پشتم، خار پشت نقطه از آینده یا ویران شده برگشتم. رفیق سونی کمون آبی سرعتی پسر رد و برق، ما با هم نجات دادیم دنیا رو از تاریکی و درد. آور که کنارم بابه یه آتیشی با دل داغ، شالش روشن قطی تاریکی میاد سراغمون. با هم دو رفیق از باغای دور از خاکستر بلند شدیم. من با ذهنمون با آتیش، من با نیروی ذهنی دنیا رو دوباره ساختیم. من سیلور خار پشتم، از آینده اومدم. صدا بزن منو وقتی دنیا رو به نابودیه. من با ذهنم میسازم همه چیز رو ازمون. دنیا سوخته بود ولی من امیدو پیدا کردم. با ذهنم زمان رو برمیگردوندم، تقدیرم رو تغییر دادم. بلیز کنارمه با اون آتیش گرمش، مثل دلش با هم میسوزونیم دردا رو، میسازیم فردا رو. سونیک بهم گفت رفیق پایانه بهت نیاز باره، منم گفتم اون پشتتم هرچی که پیش بیاد. همه چیزو از وقتی شب میاد نور نقره‌ای من میدرخشه، ذهنم میپیچه بین فضا و زمان. با بلیز و شعله هاش میسوزونیم سایه ها رو. ما از آینده برگشتیم تا بسازیم حالا رو. من سیلور خار پشتم، از آینده اومدم. صدا بزن منو وقتی دنیا رو به نابودیه. من با ذهنم میسازم همه چیزو از نو.